من تهش یه جون باز به تو بدم، ولی تو خیلی به من بده کن. اختصاصی از میکس مود. تو یه عمری که به من بده کن. ریمیکس بای دی پارسا. حال نمیدی لاغر زدال نزن آقا، من پشت ندارم بخورم. منم و من همین. ریمیکس بای آروین موزیک. همین فیک وزی و معرفتشون میخواند فقط واسه منفعتشون. گیر باشی یه جا دیگه نیست به چپشون. ما هم میتونستیم کنیم دست به سرشون، ولی بودیم نگو ریشه دار. بعضیا رو باز زدا جیب بیخو ریشه دار، مثل اونی که میشه فقط تو خوشیار، ولی پاش بیفته بهت میده فش خار. همیشه رفیق پول تو جیبتن، تا سود داری بهت میگن آجی کوچیکتم. ببین کیمون تو حال خرابی ها، تو سگ دو زدن ها، تو سر بالایی ها. دستشو بگیرون بالا بیاد، بقیه رو ولش تو خون بالا بیار. واسه کی مهمی تو جز بالایی ها؟ زندگی توی فیلم داشی، بچه رو دیدم تا مغزم پاشی. پرسیدم همون آرزو چیه، با بغض بهم گفت مام خوشحال باشیم. فیس مظلومشو کفشای پاره، 9 سالشو تنش لباسای کاره. چی بگم حاجی چاره نداره، واسه خرچ مامانش بد تحت فشاره. تلخی روزگار اونجایی شروع میشه که خیلی چیزا رو میشه خواست اما نمیشه داشت. خیلی سخته یه چیزی رو بخوای ولی بهش نرسی. پارسا ریمیکس. تو همین سن سگ دو میزنم که خودم بشم قهرمان پسرم. نخواد بزنه هر سگی و تو سرم، واسه پول نزنه هر ثانیه به سرم. فاز خودکشی نشم با یه مش عملی هم نشین، هر جا نگم بهمون عقب بشین. میخوام درارم یه سری توی سرا که انگیزه بشه واسه بقیه پسرا. عکسمو کنی قاب تو اتاقت، پخش میشه صدام اپنستا تو وانت. آره حاجی تو هم رویاتو نباس، حق تو بگی داره بد میده تقاس. همونی که میشه قضاوت بی دلیل، تو بگو تشجیه این دنیا ما میبریم. منم قول میدم برسم بالا، ببینه بابام دست بزنه و بگه ای بل بابا. این منم دست زیر تن ترکه پتیاره ها، تا بله کف پام با پای پیاده لای پا. آی به رهن متوهم کفش. این منم نقش زیر تن شهر تیغ، تای توف گندگی دهن صدا. ناخونه کشیده شده یه خنده، زایده زادگاه ساحره ها. این منم درد باورم، پاره قلب نفس تلنگه شدم زیر خطر دره ها. این منم نبر دره ها، از جنگ زمین بریده یه پای روحم و مین جویده. این منم دفتر پر از خطر خاطرات، خطای روی تنم پاک نمیشن. نیم صفحه سفیدی رو جا زد، خاطر مداد و میتراشی صفحه شکستگیمو تازد. محکم گفت پرم شکست، نوک مدادش تو تنم شکست. شاعرم کرد شعر شد هر کلمه که روی تنم نشست. خطای روی تنم پاک نمیشن، نیم صفحه سفیدی رو جا زد، خاطر مداد و میتراشی صفحه شکست.